در این ویدیو با تحلیل یک الگوی مهم نوار قلبی در بیماران مبتلا به سندرم حاد کرونری در خدمتتون هستم. سلام، من دکتر فرجام از کانال ECG کلینیک این ویدیو رو خدمتتون تقدیم میکنم. آقای 60 ساله بدون سابقه بیماری قلبی با درد شدید قفسه سینه همراه با تعریق و تنگی نفس به اورژانس مراجعه می کند و نوار قلبی را که مشاهده می کنید از وی به ثبت می رسد. به رسم معمول من چند لحظه سکوت می کنم تا شما ارزیابی اولی از نوار قلب را انجام دهید. همان گونه که ملاحظه می کنید ریتم بیمار سینوسی و ریتی حدود 60 بیت پر مینت داره. در لیدهای اندامی استی دپرشن خفیف حدود 1 میلیمتر در لیدهای 1 و AVL مشاهده می شود که همراه با حفظ موج R هست و البته قطعه STT خصوصیات ایسکمی شدید را ندارد. در لید AVR تغییرات STT مهمی قابل مشاهده نیست. در لیدهای تحتانی 2, 3 و AVF هم تغییرات مهمی را ملاحظه نمی کنید. برخلاف لیدهای اندامی در لیدهای پرکوردیال V1 تا V6 اگرچه رشد موج R حفظ شده است، اما تغییرات ST دپرشن به صورت آپ سلوپینگ در لیدهای V2 تا V6 مشخصه. همچنین موج تی هایپر اکیوت در میانه لیدهای پرکوردیال به وضوح قابل مشاهده است و همان گونه که ملاحظه می کنید در لید V3 و V4 ارتفاع موج تی از موج R بسیار بیشتر می باشد. این یافته ها خبر از ایسکمی ترانسمورال در سگمان های سپتال و قدامی قلب می دهد. قبل از ادامه توضیحات اجازه بفرمایید با هم فیلم آنژیوگرافی بیمار را ببینیم. همان گونه که ملاحظه می‌کنید تزریق سیستم کرونری چپ انسداد LAD پس از شاخه‌های دیاگونال و سپتال را نشان می‌دهد. L6 اگرچه در قسمت‌های میانی تنگی قابل توجهی دارد، اما رگ اصلی مسئول درد بیمار در میت پارت LAD قابل مشاهده است. تزریق RCA تنگی قابل توجهی را نشان نمی‌دهد. پس از آنژیوپلاستی شاهد بهبود خونرسانی در تریتوری LAD هستید. برطرف شدن تغییرات STT در لیدهای پرکوردیال همراه با کاهش آمپلیتود موج T و به خصوص منفی شدن جزء انتهایی آن بیانگر بهبود خونرسانی و ریواسکولاریزاسیون در سطح سلولی می باشد. کاهش آمپلیتود موج R در لیدهای V1 تا V3 قابل مشاهده است که می تواند با گذشت زمان برطرف شده و ممکنه رشد موج R مجدد دیده شود. همان گونه که شما هم دقت کردید لید V3 و V6 جا به جا قرار گرفتند. غالباً الگوی آنفارکتوس ترانسمورال با نمای ST elevation شناخته می شود. یکی از الگوهای شناخته شده نوار قلب که خبر از اوکلوزیو مایوکاردیال اینفارکشن در رگ LAD می دهد همین نوار قلبی است که ملاحظه می فرمایید که برخلاف معمول و افزایش قطعه ST با آپ سلوپینگ ST دپرشن در لیدهای پرکوردیال شناخته می شود. در سال 2008 دکتر دوینتر به همراه همکارانش در هلند برای اولین بار مجموعی از بیماران با انسداد کامل LAD رو توصیف کردند که استیلیویشن نداشتند، اما یک الگوی خاص نوار قلب قابل تعریف و مشاهده بود. یعنی در لیدهای پرکوردیال V1 تا V6 آپ سلوپینگ ST دپرشن
با امواج تی بلند و هایپر اکیوت در همان لیدها و بعضا افزایش مختصر قطعه SD در لید AVR تعریف میشد. این یافته‌ها برخلاف انتظار بود، چون انسداد کامل LED معمولاً با استیلیویشن آشکار در لیدهای پرکوردیال دیده می شود. اما در این بیماران علیرغم نبود استیلیویشن، آنژیوگرافی وجود انسداد کامل LED را تایید می کرد. به همین دلیل نباید در برخورد با این بیماران به اشتباه درمان نان استیلیویشن MI را در پیش گرفت. علاوه بر مانیتورینگ دقیق و فعال کردن کتلب، باید در صورت عدم دسترسی به اقدامات تهاجمی بیمار از نزدیک پیگیری و نوار قلب بیمار در فواصل مشخص تکرار بشه تا در صورت ظهور تغییرات استیلیویشن از ترومبولیتیک ها برای درمان بیمار بهره برد. هرچند مطالعاتی نشان دادند که در صورت عدم ممانعت و وجود خطر بالای عوارض آنفارکتوس، استفاده از ترومبولیتیک ها را برای این بیماران که غالباً جوانتر هستند میتوان مد نظر قرار داد. هرچند توصیه اکید استفاده از پرایمری PCI می باشد. قبل از به پایان رسیدن این ویدیو خواهشمندم یک بار دیگر مشخصات نوار قلب بسیار مهم دو وینتر را ملاحظه بفرمایید و آن را در کلینیک و برخورد با بیماران مبتلا به سندروم های حاد کرونری به یاد داشته باشید. نکات و تجربیات بالینی خودتان را با من در قسمت کامنت ها در میان بگذارید. شاد و سلامت باشید.